سلام، داریم خودمون رو آماده میکنیم بریم واسه یه سفر چند روزه اصفهان. بعد از یه استراحت کوتاه بریم تو شهر اصفهان یه دوری بزنیم. دو طرف این خیابون مراکز خرید و مغازه های زیادی وجود داره. اینجا چهارباغ عباسیه و از 33 پل که به سمت شمال بریم این خیابون تاریخیه که قدمتش به دوران شاه عباس صفوی برمیگرده. باغ رو در قالب یه خیابون اصلی می ساختن که در طول با گذرگاه‌های فرعی به 4 قسمت تقسیم می شده و به همین دلیل به اینجا گفتن چهارباغ. در گذشته یه جوی آب دقیقاً از وسط این خیابون سرازیر بوده به سمت زاینده بود و دو طرف خیابون هم باغای فراوون بوده با میوه های مختلف که مردم عادی میتونستن از اونا استفاده کنن. متاسفانه در دوران قاجار به دلیل بیمهری به این قسمت و این خیابون زیبا خیلی از باغها نابود شد و فقط تنها باغی که از اون مونده باغ 8 گوشه که معروف به کاخ 8 بهشته. با هم بریم یه چند تا عکس قدیم و جدید این خیابون زیبا رو ببینیم. خیابون چهارباغ جاذبه‌های گردشگری و تفریحی زیادی داره که علاوه بر کاخ 8 بهشت میشه به مدرسه چهارباغ، مجموعه نقش جهان، کاخ 40 ستون، 33 پل، سینماهای حافظ، فلسطین و چهارباغ و مراکز مختلف زیادی که این اطراف وجود داره اشاره کنید.
ممنون از همراهیتون تا انتهای این ویدیو.